اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزانی محترم، وقتی انسان در اطراف خود توغمونه مینگرنه که چاپلوسی چرب زبانی در اوج خو رسیده. هر دوم آدم در ازی اخلاقی مرض مبتلا است. چرا مبتلا هسته؟ چون در دنیا پرستی و مفاد پرستی و حب نفس گرفتار هسته. به همین خاطر وقتی که انسان از ارزش ها و ویلیوز خدایی خارج میشنه و ارزش ها و ویلیوز مادی معیار قرار میگیره، قید و اسارت آغاز میشنه. لذا علمای اخلاق میگن که چاپلوسی از ضعف و اسارت روحی پیدا میشنه. عزیزان گرامی، امام علی علیه السلام میفرماید الثناء باکثر من الاستحقاق ملق و التقصیر عن الاستحقاق عی او حسد. تحریف و ستایش بیش از حد تملق و چاپلوسی است و کوتاهی در ستایش درماندگی و حسد است. و افسوس که امروز چون معیارها مادی شده، امزو چاپلوسی هم زیاد شده. همونطور که گفته شد که چاپلوسی به خاطر منافع شخصی انجام میشنه، امکان داره که یگو وقت چاپلوس را یگو مادی فایده هم ملاو نشنه و صرف از خاطر چند واوا یا ماشاءالله که نصیب شی مشنه و بعضی اوقات اصلا یگو چیز هم نصیب شنه مشنه. لیکن بعض هم مومنگرنی افراد چاپلوس ازی که چون در مرض مبتلا شده ازی باز نمایه. دمزی سلسله یک داستان عزیزان محترم گوش کنین. سلطان محمود وقتی میگه زیاد گرسنه شد پیشی بانجان آورد. چون که زیاد گشنه بود، بانجان هم که بسیار خوش آمد، گفت که چی خوشمزه و چی تعریفایشی، چندان تعریفایشی گفت. نوکرش که در کنارش ایستاده بود او هم تعریفای بانجان را شروع کرد. وقتی سلطان محمود سیر شد شروع کرد به بدگویی بانجان که چی نقصانات داره، زخم را تعظمونه فلان فلان از این چیزها. نوکرش دوباره شروع کرد به نقصانات بانجان، گفتوره که بانجان هان، بانجان این طرف، بانجان اون طرف. سلطان محمود گفت ای بدبخت، تو که تازه تعریف بانجان مکدی. اون نوکرش هم گفت که ما خوب نوکری بانجان نیستم بلکه نوکری سلطان محمود هستم. یکی از افراد ادیب دازی حکایت تنزیه چهره نازیبای افراد چاپلوس را بیان مونه که افراد چاپلوس و افراد چرب زبان همیشه کوشش مونه که ضد ویلیوز و ضد ارزش ها را به طور یک ویلیو نشان بده و کار خوب را بد نشان بده و کار بد را خوب نشان بده. ایتر افراد چون خودشی یگو بار علمی یا یگو خصوصیت نداره، کوشش مونه که افراد دیگر را تعریف کنه، دلچی را خوش کنه و افراد دیگر را توجهش دمزین هم جلب کنه. لیکن افراد با استعداد، با صلاحیت نیازی به تعریف مردم، نیازی به چاپلوسی مردم که دیگر افراد باید پیش چاپلوسی کنه یا خودشی بورگو کس دیگر چاپلوسی کنه، اینا نیاز ندارن. عزیزانی محترم، یک گروه از قبیله بنی عامر محضر پیامبر گرامی اسلام صلی الله علیه و آله و سلم آمدند و شروع به ستایش حضرت پیامبر اسلام کردند. پیامبر گرامی اسلام اونا را گفت که گپ و سخن را بیشک بگید، لیکن خیال کنین که شیطان در گپ زدو و سخن گفتوی شما را در زیاده روی مبتلا نکنه. این فرموده پیامبر گرامی اسلام در حقیقت مور گوشزد مونه که زبان خوره یا زبان خود را مو که به حال چی امیتر ایله نکنی. عزیزانی محترم، اموتا که در خدمت شما گفتم که امروز دنیای چاپلوسی است. منافع شخصی معیار است، چی منافع مادی و چی غیر مادی. لیکن افرادهای با عزت و با وقار همیشه با وقار است و نیاز به ازی چیزها نداره. از دیگر طرف عزیزانی محترم، افرادهایی که چاپلوس افراد پیشی چاپلوسی مونه به خاطر حب نفس از افراد چاپلوس خوشی مایه و از خاطر چاپلوسی بسیاری امتیازات را به ازو فرد چاپلوس میده و امکان داره که حق بسیار دیگه افراد دزی طریقه ضایع شونه. خدا عاقبت تمامی از مورا بخیر ختم کنه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.